آیا تا به حال فکر کردید ریشه واقعی کلمه الله چیست؟ چگونه این کلمه از دل تاریخ هزاران ساله بشر با عبور از تمدن‌های باستانی، زبان‌ها و باورهای متعدد به یکی از شناخته شده‌ترین مفاهیم تبدیل شد؟ این داستان فقط درباره یک واژه نیست، بلکه درباره مسیر تکاملی است که انسان در جستجوی معنا و ارتباط با امر متعالی پیموده است. مسیری که پر از رازهای تاریخی، فلسفی و زبانی است. اگر می‌خواهید بدانید چگونه الله به نماد یکتاپرستی و معنا در زندگی میلیون‌ها انسان تبدیل شد، تا پایان این روایت با ما بمانید. در این دوران انسان‌های اولیه در مواجهه با طبیعت پر رمز و راز به دنبال یافتن معنا و تفسیر و قدرت‌هایی بودند که بر زندگی آنها اثر می‌گذاشتند. باورهای اولیه بر اساس مشاهده پدیده‌های طبیعی شکل گرفت. زبان‌های سامی از جمله آکدی و اوگاریتی واژه‌هایی مانند ال را به کار می‌بردند که به مفاهیمی مانند قدرت و خدا اشاره داشت. در متون اوگاریتی مربوط به 1400 سال پیش از میلاد، ال به عنوان خدای خالق و پدر دیگر خدایان شناخته می‌شد. او خدایی بود که قدرتش از تمامی نیروهای طبیعی فراتر می‌رفت. در اساطیر میانرودان مانند اسطوره گیلگمش، خدایانی مانند آنو و انلیل نماد نیروهای آسمانی و زمینی بودند، اما با ظهور ال این مفهوم به خدای مطلق و خالق نزدیکتر شد. این دوره نشان دهنده تکامل تفکر مذهبی بود، جایی که انسان‌ها به جای تکیه بر چندین نیروی مجزا به سمت وحدت بخشی قدرت‌ها حرکت کردند. با ظهور تمدن‌های بزرگتر و پیچیده‌تر، نیاز به ساختاری منسجم‌تر در باورهای مذهبی احساس شد. در یهودیت اولیه، ال و الوهیم به عنوان نام‌هایی برای خدا استفاده می‌شدند. الوهیم با وجود اینکه به ظاهر جمع بود، خدای یگانه و مطلق را نشان می‌داد. در تورات، خدا به عنوان خالق همه چیز، دانای کل و عادل مطلق معرفی می‌شد. در این دوره اندیشه یکتاپرستی شکل نظاممندتری به خود گرفت. خدا دیگر تنها خدای یک قوم نبود، بلکه مفهومی جهانی‌تر و فراتر از مرزهای فرهنگی شد. زبان آرامی که در این دوران به عنوان یکی از زبان‌های اصلی خاورمیانه رواج داشت، تأثیر عمیقی بر شکل‌گیری مفاهیم مذهبی گذاشت. واژه الها در آرامی به معنای خدای یگانه بود و در متون مسیحی اولیه به کار می‌رفت. عیسی مسیح در دعاهای خود به خداوند او را آبا خطاب می‌کرد که به معنی پدر بود و نزدیکی و عشق خداوند به انسان‌ها را نشان می‌داد. این دوره نشان دهنده تحول مفهومی خداوند از موجودی انتزاعی به موجودی شخصی‌تر و مرتبط با زندگی روزمره انسان بود. عربستان پیش از اسلام اگرچه به طور گسترده‌ای چند خدایی بود، اما مفهوم الله به عنوان خدای برتر در میان باورهای مردم وجود داشت. واژه اله به معنای خدا در میان اعراب رایج بود، اما الله به عنوان خدای یگانه‌ای که خالق جهان است مطرح می‌شد. معابد کعبه و سایر زیارتگاه‌ها اگرچه به خدایان متعددی اختصاص داشتند، اما الله به عنوان خدای برتر و خالق همه خدایان دیگر شناخته می‌شد. شواهد تاریخی نشان می‌دهند که الله در باورهای برخی قبایل مانند قریش خدای اصلی بود که در کنار دیگر خدایان پرستش می‌شد. آنها معتقد بودند که الله خالق آسمان‌ها و زمین است، اما خدایان دیگر واسطه‌هایی برای ارتباط با او هستند. در این دوران با وجود گستردگی چند خدایی، بذرهای یکتاپرستی در باورهای مردمان عرب کاشته شد. مفهوم الله به تدریج از یک خدای محلی فراتر رفت و به معنای خالق مطلق و نهایی نزدیکتر شد. ظهور اسلام در قرن هفتم میلادی نقطه عطفی در تاریخ اعتقادی خاورمیانه بود. پیامبر اسلام محمد با دعوت مردم به یکتاپرستی الله را به عنوان تنها خدای واقعی و مطلق معرفی کرد. قرآن کتاب مقدس مسلمانان الله را به عنوان خدای خالق، دانای کل و بخشنده معرفی می‌کند. این کتاب بارها تاکید می‌کند که الله هیچ شریکی ندارد و تمامی قدرت‌ها از او سرچشمه می‌گیرند. مفهوم توحید اسلامی نه تنها نفی چند خدایی بود، بلکه ارتباطی مستقیم و بدون واسطه میان انسان و خداوند را ترویج می‌داد. این دوره نه تنها تعریف جدیدی از الله ارائه داد، بلکه او را به عنوان خدای جهانی معرفی کرد که تمامی انسانها را به خود دعوت می‌کند. فلاسفه اسلامی با تأثیرپذیری از فلسفه یونانی و تعالیم قرآنی تلاش کردند مفهوم الله را از مرزهای دینی فراتر برده و آن را در قالب مفاهیمی فلسفی و جهان شمول تبیین کنند. ابن سینا الله را به عنوان واجب الوجود معرفی کرد. او استدلال کرد که وجود خداوند ضروری است و تمامی موجودات دیگر وابسته به او هستند.
فارابی الله را به عنوان علت نخستین توصیف کرد که تمامی موجودات از او نشأت گرفتند، اما او خود وابسته به هیچ علتی نیست. ملا صدرا با استفاده از نظریه حرکت جوهری الله را به عنوان محرک اصلی تمام تحولات و حرکات در جهان معرفی کرد. او معتقد بود که همه چیز به سوی کمال و نزدیکی به الله در حرکت است. این دیدگاه‌ها الله را به مفهومی فراتر از اعتقادات مذهبی خاص تبدیل کردند و او را به عنوان حقیقتی مطلق و بی‌نهایت در مرکز هستی قرار دادند. واژه الله داستانی است که از دل تمدن‌های باستانی و نیازهای انسان برای تفسیر جهان آغاز شد و به مفهومی جهانی از یکتاپرستی و بیکرانگی رسید. از خدایان طبیعی میانرودان گرفته تا مفهوم یکتاپرستی در یهودیت و مسیحیت و در نهایت انقلاب توحیدی اسلام، این واژه همواره در حال تکامل بوده است. الله نمادی است از جستجوی بیپایان انسان برای یافتن معنای نهایی و ارتباط با حقیقتی فراتر از خود. این سفر نشان دهنده تکامل اندیشه انسانی است. سفری که با مشاهده طبیعت آغاز شد، به فلسفه رسید و همچنان ادامه دارد.